بسم الله الرحمن الرحیم. تنها بدرقه یک انسان بزرگ نیست. این تجلیل از مکتبی است که ایمان را بر قدرت بسم الله الرحمن الرحیم. وقل رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. صدق الله العلي العظيم. امروز این آیین تنها بدرقه یک انسان بزرگ نیست. آیین تجلیل از مکتبی است که ایمان را بر قدرت، حقیقت را بر تبلیغات، عدالت را بر زور و کرامت انسان را بر سلطه طلبی ترجیح داد. آیین پاسداشت مردی است که با صلابت در کنار ملت خیش ایستاد، رنج آنان را رنج خود دانست و تا واپسین لحظات حیات پرچم عزت و استقلال ایران اسلامی را بر دوش کشید و تاریخ حقیقتی روشن را بارها به چشم دیده است. بینندگان محترم رسانه ملی، بیننده تصاویر